تنها در جنگل‌های دورافتاده سوئد 8 شرکت کننده باید توی سخت‌ترین شرایط در برابر طبیعت وحشی برای بقاشون تلاش کنن و توانایی‌هاشون رو در برابر گیاهان سمی، حیوانات وحشی و بلایای طبیعی محک بزنن. هر کس که بعد از پایان 5 روز هنوز توی چالش بمونه و بیشترین امتیازات روزانه رو به دست بیاره، برنده نهایی این چالشه. در گروه‌های 2 نفره، بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. انسان در برابر طبیعت. واقعا من چرا دارم چه این چالشی رو میگیرم؟ دیگه واقعا داره به اینجا میرسه، دارم با آخر میرسم، دیگه نمیتونم. من خیلی بارون رو دوست دارم ولی الان نه، الان از بارون متنفرم. روشن نمیشه. ما که حالا خیلی اوضاعمون خرابه، داریم مریض میشیم، همینم گوش درد داره، گلو دردم داریم. صبحتون بخیر. فکر کنم دیروز بیش از 12-13 ساعت خوابیدیم، نمیدونم ولی واقعا خیلی خوابیدیم. دیروز هوا روشن بود، ما خوابیدیم و الان هم هوا روشنه، تازه از خواب بلند شد. من حالم خدا رو شکر یه ذره بهتره، سردردم ندارم، ولی دیشب یه بار که بلند شدم رفتم دستشویی، به محض اینکه بلند شدم سرم گیج میرفت و نفسم تنگ میشد. نمیدونم، فکر کنم واسه اینه که بدنم خیلی ضعیف شده، فکر کنم واسه کم خوراکیه. ببین معلومه صورتم لاغر شده یا نشده؟ یه ذره آب شده. جدی؟ آره. فکر کنم اگه امروز غذا پیدا نکنم دیگه تا فردا یا مریض میشم یا دیگه اصلا شاید انرژی نداشته باشم بلند شم. تو چطوره؟ من افتضاح گشنمه. خیلی گشنمه من. ببین من گشنگیم اینجوری که اصلا معدم قرقر نمیکنه ولی بدنم ضعیفه. آره منم همون جوریم. قرقر نمیکنه معده ولی انرژی نداریم دیگه، کسلیم، دستمون رو به زور میتونیم بلند کنیم. آره اصلا من راه میرم یا اصلا حواسم نیست یا سرم گیج میره، خیلی بیحالم. این وضعیت شورت منه، هنوز که هنوز خیسه و کاملا کثیفه دیگه. این شورت رو فکر کنم نتونم استفاده کنم و همین الان گلاب بروتون من دستشویی سنگین انجام دادم، یعنی توی روز سوم بعد از 3 روز تازه تونستم برم دستشویی. گلاب بروتون دستشوییم نرمال بود، یعنی یه ذره نرم یه ذره سفت بود و خدا رو شکر اسهال نیستم. اگه اسهال میشدم دل دردم میگرفتم و این خیلی بده. و اینکه چوری هم دستشویی کردم، من کنار اون درخت دستشویی کردم، بعد رفتم یه ذره تو رودخونه خودمو شستم. خب حالا که روز سومه، بریم چالش روز سوم هم باز کنیم، چون که اگه چالش روز سوم باز کنیم دیگه میتونیم جوراب و کفشامون رو پامون کنیم و چالش دیروز رو با موفقیت انجام بدیم. بعد امیدوارم این چیز آسون باشه چون که تامون هیچ انرژی نداریم. یه دونه نخ توی پاکت هست، برو ببینم جریان چیه. 1. فقط با 2 سلاحی که در اختیار دارید و تجهیزاتی که توی این پاکت هست، یعنی 50 سانتی متر طناب، یه قایق بسازید که وقتی یه نفر روش وای میسه حداقل 5 دقیقه روی آب بمونه. حتما قایقتون رو تست کنید و با دوربین اون 5 دقیقه رو فیلم برداری کنید. اگه موفق بشید 10 امتیاز میگیرید. نکته: کفش کهنه در بیابان نعمت است. قدر داشته هاتون رو بدونید. هولی شت، ما باید با 50 سانت طناب و 2 تا سلاحی که داریم یه قایق بسازیم. چالش دوم هم داره؟ چالش دوم. 2. به روش قدیمی آتیش درست کنید. برای درست کردن آتیش در این چالش اجازه استفاده از سنگ چخماقتون رو ندارید. آتیشتون باید گر بگیره و اگه موفق بشید 20 امتیاز به دست میارید. باید آتیشتون گر بگیره. ببینم اینم شکلش. وای بچه‌ها، ما با سنگ چخماق به زور آتیش روشن میکنیم. به این روش من احساس میکنم امکان ناپذیره. به نظر من اینو انجام ندیم بهتره، انرژیمون هم نره. دقیقاً. ما با چخماق هم به زور آتیش روشن میکنیم و به روش قدیمی من توی فیلم‌ها دیده بودم چوب خشک میخواد، بعد خیلی انرژی میبره. یعنی بعد آدم قشنگ 2 ساعت بشینه زحمت بکشه تا بتونه چه آتیشی درست کنه. ولی شما ببینید حتی زمین اینجام خیسه. دیروز ما آتیش روشن کردیم، به زور تونستیم پوست درخت خشک پیدا کنیم آتیش روشن کنیم و به نظر من امکان نداره، امکان ناپذیره. واقعا چقدر خوبه که آدم توی جنگل بتونه کفش پاش کنه، اونم کفش مخصوص. دیروز که ما اصلا از این محدوده دور نشدیم، یعنی نمیتونستیم دور بشیم. اگه دور میشدیم 100% یه اتفاقی برامون میافتاد بدون کفش.
چون که هم زمینه اینجا خیلی خیلی سرن و کفش مخصوص میخواد، همین که یودیدی رفتی توی بوته ای چیزی و پای آدم آسیب دید. یعنی بهترین کار این بود که ما دیروز همین اطراف بمونیم و حتی یه ذره انرژی ذخیره کردیم. ولی قشنگ معلومه از روز اول تا الان قشنگ فکر کنم آدم این تفاوت رو میبینه که واقعا روز اول ما شاید انرژی داشتیم، ما میرفتیم اون پشت مشتاد درخت میوردیم اینجا خورد میکردیم، کلبه میساختیم. یعنی باور کن چند تا تنه درخت ما پشت تپای اونجا آوردیم با هم. ولی الان رام که میریم سرمون گیج میره، انگار میخوایم بخوریم زمین. آقا سلام، صبحتون بخیر. من جوراب امینا رو دیشب درآوردم برای اینکه خیسه، مطمئن بودم سرما میخورم و کفشم هم خیسه. وای اینا چرا خشک نمیشن؟ وایسید آخ. و یه نکته دیگر رو میخواستم بهتون بگم که اینو نگاه کنید. حالا لرزش دستامو ول کنیم به خاطر اینکه غذا نخوردیم و انرژی نداریم. وای اینجا مام زد. ولی اینو نگاه کنید، ورم اینو میبینید، قرمزیشو میبینید، اصلا این دستم یه شکل دیگه شده از ورم و اینا. اوضاعش خیلی خیته و خیلی میسوزه میخواره. نمیدونم همین پشه ها 100 دقیقه گنده شده یا نه، ولی یه ذره آنورماله. هیچ کاریش نمیتونم بکنم، چیزی نداریم ببینم که چیکار کنم چیکار نکنم. دستم چقدر میلرزه. بذارم برم با آب بشورمش ببینم چی میشه. آتیشمونم خاموش شد چون واقعا انقدر سرد بود ریسک اینو نکردیم از کیسه خواب بیایم بیرون. گفتم ولش کن فیفی بذار خاموشه، اینجوری بهتره، چون بیایم و بریم خیلی سرد میشه. میرسیم به سخت ترین قسمت قضیه. میدونم قراره کم 2 ساعت طول بکشه و شما رو کار میذارم. چوبای خیس آتیش میخوایم. حالا ما برداشتیم یه عالمه چوب خوش گذاشتیم بغل آتیشمون موقعی که آتیش روشن میکردیم. آی الان رفتم برم دستشویی کنم، شلوارم درآوردم به فیفی، گفتم فیفی بیا یه دقیقه منو ببین دارم میمیرم. بعد تمام اینه که رو دست و صورتم میبینید کل پشت پام و جلو پام پره، یعنی پام، باسنم، کمرم، نمیدونم چجوری از پشت. این جنگی که من داشتم تو این جنگل جنگی از پشت بود واقعا. خیلی نمیدونم چرا خوشحالم، از گشنگی دارم میلرزم، خیلی معده درد شدید دارم. آره الان بریم با هم چیز میکنیم. من سریع آتیش رو روشن کنم، فیفی سریع بلوبری جمع کنه و اگه فکر میکنید که بارون نمیاد گل خوندید، جان داره از این نم کثافت ریزا میاد و من اینو گرفتم دستم داره خیس میشه. حالا یه خوبی که هست تو جنگل مدینا داره، اینا رو میبینین، اینا یه ذره دیر آتیش میگیره، نه به اندازه چوب، ولی آتیش میگیره گر میگیره. وقتی که گر میگیره ما سری چوبای ریز دیگر رو میندازیم روش و این پروسه که دارم الان بهتون تعریف میکنم خیلی الان خوش شانس باشیم با این وضعیت که تمام خاکستر و زغالامون لچ آبه. بعد خالیش کنم میدونم ولی نمیکنم چون انرژی ما میخوام نگه دارم. از اینجایی که چالش روز اینه که باید یه قایق بسازیم و خودتون وضعیت چوب ما رو میبینید اینجا، یعنی ما هیچ چوب خاصی نداریم، فقط این چوب شاید به دردمون بخوره. واسه همین مجبوریم دوباره بریم سمت جنگل، بریم یه جایی که بتونیم هم چوب پیدا کنیم و بتونیم همونجا که مثلا کلی چوب هست، لبه سارم هست، قایقمون رو درستش کنیم. آره مثلا انرژی ندارم راه برم و در نظر بگیرید که جلوتر یه حالت تپه ماننده، یعنی بعد از روی این تپه هم ما بریم به سمت جلو و راهمون خیلی بد میشه و 3 روز غذا نخوردیم، گشنه هستیم، بعد دنبال لوت غذا باشیم. من که دیگه اصلا بلوبری نمیتونم بخورم. امروز مطبوعم همش رنگ بلوبری گرفته بود. بچه‌ها روز سوم شروع کردیم، تازه بیدار شدیم از خواب. من از کمر درد ندارم. دیشب انقدر زیرمون سفت بود روی چوبا خوابیدیم، هر 5 دقیقه من بیدار میشدم. و یه چیز دیگه هم بود، نمیدونم چرا هوا خیلی سرد بود ولی توی کیسه خواب من خیلی گرم بود، اصلا درست نخوابیدم، هی بیدار میشم و جا هم نبود که کاپشنمو بیرون بیارم و همینطوری مجبور شدم تحمل کنم تا صبح. ولی به هر حال خوش اومدید به روز سوممون. اومدم اینجا یه ذره صورتمو بشورم. واقعا انرژی نداریم و میگم مشکل من این پشه ها و اینجور داستان هاست که دارید میبینید خیلی زجرآوره، چون که شبیه پشه های ایران نیستن اینا اصلا و هر چقدر بخارونی گنده تر میشه، زهرش پخش میشه و تنها راه حلش اینه که نخارونی. اگه نخارونی یه 20 روز دیگه بعدش میره، ولی 20 روز آب خیلی خنکه ولی چاره‌ای نداره. آب بیشتر میذارم به صورتم، آب خنکه
خیلی پشه ما رو زده. من پشه‌های سوئد رو میشناسم، میدونم چه جوریه. اگر که بزنن یه کوچولو اول ورم میکنه قرمز میشه، بعد اگه بخارونی خیلی پخش میشه، بزرگ میشه و پانیزی میخارونه پشه‌هاشو. من نمیخارونم واسه اون انقدر شده رو بدنش و پاش، ولی چون من میدونم اینجا چه شکلیه نمیخارونم. بعد سعی میکنم آب یخی میزنم به صورتم خارشش کم بشه. حالا الان میخوایم یه ذره آتیش درست کنیم، خیلی سرده. منم میخوام برم یه ذره بلوبری جمع کنم که بتونیم یه کوچولو تغذیه داشته باشیم. هانیز در حال خورد کردن چوب. من میرم اون بالا بلوبری جمع کنم. میگن که چشاتو شستی؟ آره. اوکی ترسیدم، گفتم گریه کردی چی شده؟ نه پشه که میزنه بهت میگم برو آب بزن صورتت، آب یخه باعث میشه کم بخوره. اینجا من برو آب بزن صورتت ولی یخ میزنی. یه مشکل جدیدی که الان به من اضافه شد اینی که من قبل از اینکه چالش رو شروع کنیم من سرما خورده بودم و یه کوچولو حالا بهتر شده بودم که اومدیم تو چالش. فقط یه ذره آبریزش بینی و گلو درد و اینا داشتم، ولی الان هم گوشام داره درد میکنه از دیشب و همین که دارم سرفه میکنم سینم ریم درد میکنه و یک معده درد شدید گرفتم. البته اون واسه غذاست، هیچی نخوردم و معدم فکر کنم اینقدر شده، مثلا اینقدر شده فکر کنم. نفس که میکشم احساس میکنم یه خورده شکمم مثلا باد میشه، بعد خیلی درد شدیدی میاد بهم، خیلی درد میگیره شکمم. حالا الان میخوام برم اون بالا بلوبری جمع کنم یه کوچولو بتونیم جای صبحانه بزنیم. همین دیگه، با ما همراه باشیم. بعد از کلی جنگل نوردی اصلا از نفس افتادم. روز اول ما بدو می اومدیم توی این جنگل ها، ولی امروز 2 قدم راه میریم از نفس میفتیم. این تیکه از جنگلش واقعا مثل فیلم ترسناک شد. هم تاریکه، همین که وای چقدر گیاه و چقدر درخت به هم چسبیدن، چه واقعا خود فیلم ترسناک این قسمت. این زیر خیس، حواست باش تو باطلاق نباید بریم تو باطلاق یه تمامه. وای بچه همین الان ما از خستگی رو این سنگه نشستیم، چون هم سرمون گیج رفته هم خیلی خیلی گشنمون است. من جوری هم که اگه یه حیوانی بیاد جلوم حاضرم بگم اوکی بیا منو بخور، اصلا ولم کن راحت بشم. مثلا دیدید وقتی که چند روز نخوابیدید چه حسی بهتون دست میده، یه کاری میخواید انجام بدید، مثلا میدونید اون کار اشتباهه، مثلا میخواد چاقو چه میدونم یه کره رو اینجوری ببرید، میدونید اشتباهه، دستتو میبری ولی اصلا بهش فکر نمیکنیم، انجام میدی دستم میبری. دقیقاً ما الان همین حسو داریم و داشتم به این فکر میکردم که واقعا من چرا دارم چه این چالشی رو میگیرم، واقعا چرا. این کسایی که چه میدونم تو خونه‌ان پشت سیستمن میشینن تو 2 ساعت 3 تا ریاکشن میگیرن، مطمئنم ویوشون خیلی بیشتر از این چالشی که ما گرفتیم. 15000 یورو هزینه کن، بیا اینجا 5 روز به خودت گشنگی بده، برنامه‌ریزی کن، لوکیشن پیدا کن. الان که دارم فکر میکنم چرا دارم همچین چالشی رو میگیرم، اونم بدون اسپانسر. همین الان یخم داشت میخورید، بعد دست کردم تو یخم دیدم یه عنکبوت گنده تو یخمه، اصلا نترسیدم، برام یه سادی بود. نمیدونم یه جورایی به خودم افتخار میکنم که منی که قبلا فوبیای شدید عنکبوت داشتم الان برام کاملا عادی شده و یه جوری تونستم از مرز خودم بیام بیرون، این ترس رو بذارم کنار. خب بچه ها همین الان پام تا اینجا رفت توی این کفشم خیسه حواست باشه. خودم دارم عرق میکنم از بس راه رفتیم و هوام سرده، یعنی 100% مریض میشم 100%. خودتون ببینید جنگل با این تراکمی، بیا پای من تا اینجا میره توی آب، پام خیسه، 2 تا کفشام از داخل خیس شدن. الان باید سعی کنیم از این رودخونه رد بشیم بریم اونور. ای جانم آرمان وای میخ
برای درست کردن قایق. پشمام. هولی شیت بچه‌ها، الان یه عده میگن این سکانس فیکه. خب یعنی ما مثلا چه میدونم 2 سال پیش اومدیم اینجا میخ کاشتیم که ستونمون پاره شه، بعد بیایم برداریم، ولی باورم نمیشه ما داریم سعی میکنیم از این رودخونه رد بشیم یهو میخ پیدا کردیم. قایق رو میتونیم با وسیله که تو طبیعت پیدا کنیم بسازیم، درسته؟ این میخو کجا پیدا کردیم؟ تو طبیعت. تمام شد رفت. تنابی که روز اول پیدا کردیم کجا بود؟ طبیعت. تمام شد رفت. بعد یه نکته هم بهتون بگم بچه‌ها، من الان با آرمان خیلی خستمون بود، یعنی ما هر 20 متری که میریم چه میدونم مثلا 2-3 دقیقه میشینیم از نفس میافتیم به خاطر گشنگی، اصلا خیس عرقیم، هوای بیرون سرده، شورت تنم نیست، کفشام خیسه، جورابم خیسه، شرایط جوری که واقعا فکر نکنم شمایی که تو خونه درک بکنید، فقط کسایی که تو اون شرایط بودن درک کنن. و الان داشتم با آرمانم میگفتم، یعنی ما دقیقاً من آرمان نشسته بودیم هیچ انرژی نداشتیم، بعد با آرمان گفتم هر وقت که احساس کردی که دیگه هیچ انرژی نداری و دیگه نمیتونی، تازه 45% از انرژی برات استفاده کردی. میدونستی اینا؟ نه خداییش. بدن انسان خیلی خفیه، ولی این مغزتی که میگه نمیشه. دقیقاً. این مغزتی که میگه نکن. کلا انسان جماعت راحت طلب مهران. داره همیشه غذاش آماده باشه، جای خوابش آماده باشه. این تجربه‌ای که ما به دست میاریم دقیقاً هیچ وقت یادمون نمیاد. ولی اینجور موقعاست که آدم قدر داشته‌هاشو میدونه. همیشه قدر داشته‌هاتون رو بدونین. ممکنه مثلا اون چیزایی که دارین تو خونه و زندگیتون نباشه جلو دستتون. الان من این چالش رو گرفتم، دلیلش این بود که اگر یک روز شما فرض کنید فردا اعلام کنن حمله شیمیایی شده، این شده، اون شده، زامبیا حمله کردن، امکان همه چیز هست، فانتزی نیست، بعد مجبوریم تو همین جنگلا زندگی کنیم، یا الان یا 100 سال دیگه یا 200 سال دیگه، بالاخره یه روزی اتفاقی میفته. آدم از الان با این شرایط آشنا باشه بهتره. خب این میخه رو وای راحت در میاد، این 2 تا تبر بزنه، یعنی 2 تا ضربه بزنم بهش میشکنه این شو. در آوردنش سخته ولی موفق میشیم. ما یا میخو همراه خودمون میبریم یا این تنه درختو. یکی از این 2 تا. مثلا انرژی ندارم آرمان. خواهی من ترای کنم؟ نه بذار اینو در بیارم. آها زور عالی. یس بده من. این از اولین میخ. توی طبیعت از اینا پیدا کردن واقعا غنیمته. الان میدونید چقدر به دردمون میخوره باش بتونیم قایق درست کنیم. بریم نشکار میکنیم. این راحتی. ایوه دیدین؟ پوسیده بود. همیشه از مغز. ولی این تا آخر داخل بود. آره این یکی خیلی سخت بود. این نه این تا اینجا داخل بود، یعنی این تهش اومده بود بیرون. 2 تا میخ داریم برای پایه‌های قایق. طویله باشه. آره فکر نکنم ولی بره تو چوب. بعد چوب پوسیده استفاده کنیم، چوب معمولی نمیره. با سنگ بزنیم پشتش بیاد. Let's go. واه الان 2 تا ضربه زدم نفسم گرفت. به خاطر گشنگی معده‌ام ترکونده منو. وقتی کالری توی بدن نباشه به مغز انرژی نمیرسه، اکسیژن نمیرسه و مغز دستور نمیده تو چیکار کنی. واسه همین یهو شل میشینی. بیا من خودم بهت دستور میدم. بیا ببینم کالری. بیا بریم. خب اینجا هم شاید یه شالیزار هستیم. آرمان حواست باشه فقط نیافتی توی آب. خدمت گلت هم که عرض کنم. عمقش اوه سنگ. این ور سمت راسته. آره خیلی سره سنگش. افتادم توی ولی اوکی. عمقش بلند نیست. بیا رسیدیم. تمام شد رفت. واقعا دیگه رد دادم، احساس میکنم مغزم کار نمیکنه. این همه راه اومدم اینجا بلوبری جمع کنم ولی ظرفی که توش جمع کنم و نیاوردم و کلا الان افسرده شدم. حالا اشکال نداره یه کوچولو رو جمع میکنم تو دستم دیگه. نمیدونم چرا احساس میکنم بلوبری اینجا خیلی کم شده، خیلی بیشتر بود روز اولی که ما اومدیم. هر جا پا میذاشتم بلوبری میدیدم، الان یه دورم نمیبینم. یه کوچولو اینجاست ولی خب اوکی اشکال نداره، همینا هم چی. بچه من دیشب به طرز عجیبی چیز بود، استرس شدید داشتم که خیلی صدا پا میومد دوباره بغلمون، خیلی اذیت میکرد و اینکه نمیدونم جا سرمون سمت یه طرف چادره نمیدونم چی بود واقعا، هی صدای پا بالا سرم میومد و من یه ذره بالاتر از پانیز خوابیده بودم. این
پارچه انگاری که مثلا یکی داشت هلش میداد به سمت من. باد نبود چون یه چیز سفت بود به سرم میخورد و من اصلا جرئت نداشتم تکون بخورم. همونطوری چون که میدونید دیگه حیوانای وحشی اگه مثلا بهتون حمله کنن وقتی که خوابید دراز کشیده اینا، باید ادای چیزو در بیارید، ادای مرده بودن رو در بیارید که مثلا مردید که بهتون حمله نکنن، میان بو میکشن، نمیدونم شاید لیستون بزنن و بعد برن. واسه همین من هیچ تکونی نمیخوردم. بعد دیگه دیدم بابا این اصلا اینجا هست نمیره. دیگه به پانیز گفتم پانیز تو چیزی شنیدی؟ و پانیزم خواب بود، بیچاره بیدار شد. دیگه از وقتی که من حرف زدم پانیز رو بیدار کردم دیگه اون صدا رو نشیدم، ولی خیلی وحشتناک بود خدایی. واسه همین امروز اگر که بتونم انرژیم کافی باشه یه ذره چوب بیارم دور تا دور خونمون رو بچینیم که یه ذره مثل حیاط‌طوری شه که جلوبری نتونه راحت رد شه مثلا از این چوبا مثلا که زیاد بزرگن و اینا. ولی خب حالا انرژی زیادی نداریم، واقعا من نیاز به غذا دارم. احساس میکنم که الان معدم داره نشون میده که خیلی گرسنه است، خیلی درد داره، ولی اشکال نداره، ما میتونیم از پسش بر بیایم. میشنوید صدا رو؟ فکر کنم صدا کلاغه. گربه است؟ صدا گرگ میاد از پشتمون. این یعنی که باید زود آتیش رو روشن کنیم، امشب هم آتیش رو خاموش نذاریم چون صدا گرگ خیلیه. بچه‌ها دیشب ما خواب بودیم فکر کنم یا قبلش بود نمیدونم، یه صدای زوزه گرگ میومد شدید، یعنی ببین خیلی بلند بود. ما همینجور سوتامون رو گرفته بودیم تو دهنمون که اگه یه وقت اومد سوت بزنیم یا هر چیزی، ولی خیلی وحشتناک بود. حالا تو این هیدی منم دستشویی گرفت، بعد دیگه هیچی، اینقدر ترسناک بود 3-4 ساعت فقط نگهش داشتم با اینکه اونقدر شدید بود. بعدش دیگه دل رو زدم به دریا رفتم بیرون، ببین اینقدر تاریک بود، هیچ چیزو نمیدیدی بدون چراغ قوه، جلو پاتو حتی نمیدیدی، خیلی وحشتناک بود. ولی روزش خیلی بهتره، خیلی بهتره واقعا. همونطور که میبینید صورت بنده داغون و داغونتر شده، کل بدنم میخاره و کل بدنم رو دست میزنم جا زخم همون گنده های پش است. من نمیفهمم اینا چه جوری دارن میزنن، ولی خیلی گشنمونه، واقعا خیلی گشنمونه. معده فیفی که اصلا کلا درد میکنه، حقم داره چون فقط بلوبری خوردیم. جایی هم نداریم تورمون خیلی دقیق بذاریم، ولی امروز حتما تلاشمون رو میکنیم برای ماهی گرفتن. به روز سوم خوش اومدید. بچه من از دیگه خسته شدم، این آتیش هر کاری میکنیم باد میاد خاموش میشه. بالاخره خدا خاموش نشد دیگه، خسته شدم به خدا، یه انرژی ندارم، واقعا گرسنمه، واقعا خیلی گرسنمه، خیلی دلم غذا میخواد. سرده، خیلی سرده، اصلا بدون آتیش نمیشه حتی یه کوچولو. بعد چوبمون داره تمام میشه، دوباره باید بریم چوب بیاریم. اصلا انرژی روز اولو نداریم اصلا. الان روز سومه، 2 روز دیگه هنوز داریم، در واقع 2 شب دیگه. شب خوابیدن خیلی افتضاحه، خیلی کمر درد میگیرم. الان میخوام برم برگ جمع کنم ولی این آتیش خاموش میشه و روشن کردنش 3 ساعت از ما وقت گرفت. خیلی خستمون کرد، فکر نمیکنم بتونم برم برگ جمع کنم با این شرایط و فکر میکنم امروز بازم بارون میاد چون هنوز هوا ابریه، هیچ خورشیدی نیست. امیدوارم حداقل یا امروز فردا یه ذره آفتاب بیاد، یه ذره گرممون شه، اینجوری یخ میزنیم واقعا. آقا تلاشه بعدیمونم گرفت، فقط باید بعد ببینیم که میمونه یا نه. چوبا یه جوری صدا میدن که شما باورتون نشه. بعد باد همطور که از دود میبینید همه جهت میاد، همه جهت. فکر میکردم که بیام با تو رو خدا سر صورت هم فکر میکردم که بیام مثلا یکی از چیزای سخت این چالش حموم نرفتنمه. تنها چیزی که بهش فکر نمیکنم حمومه، یعنی شاید باورتون نشه به خدا تنها چیزی که، چون من نمیدونم چه بدبختی بود که از اولش چالش هیبت میارم، کفش جورابم خوش میشه، زارت میرم تو آب خیس میشه. دورمون واقعا باطلاقه،
یه جمع یه فیلم خیلی خفن می‌خواستم براتون بگیرم، نگو رو عکس بود. باورتون میشه از صبح که براتون ویدیو گرفتم تا الان هیچی نخوردیم. واقعا زمان دستم نیست، ولی فکر کنم کم کم 3 ساعت درگیر آتیش بودیم، چون باد از 10 برمی اومد. خیلی سرده، بارونم میاد. الان قطع شد خدا رو شکر، ولی باورم نمیشه تونستیم از سنگ چخماق آتیش روشن کنیم. همونطور که میبینید اینجا رو خیلی بادیه، قشنگ درچه معلومه. من اومدم این بلوبری و اینجور داستانامونو بشورم و اینکه آب بیارم، چون آب بدنم خیلی کمه. میگم که از صبح داریم دوتاییمون میلرزیم. اینجوری تمیزی ندارم اینو بزنم. فیلترم باید دستم نگه دارم که چیزی توش نره. ولی لیتس گو. 3 روز باورتون میشه که 3 روز ما تونستیم دووم بیاریم. بلوبری یا ندید حیف شد آتش مونده بود. آب قشنگ قهوه‌ایه. خیلی دوست دارم بقیه گروه‌ها در چه حالن، دارن چیکار میکنن چیکار نمیکنن. چالشاشون چند تا رفتم، ما دیروز نتونستیم یکی از چالش‌ها رو بریم. این مچ شد که نتونستیم یکی از چالش‌ها رو بریم. پولیس کمتر می‌بینیم، ولی حشره فکر کنم خوب عکس گرفتیم با وجود بارون. ما دوتا سرمون خیلی درد گرفته بود. من که بافت سرمون باز کردم اینجوری بستم، بقیه‌اش هم اینجوری بستم. منم که شبیه جنگلیا شدم. موهامون رو درست کنیم، یه ذره بلوبری کندیم خوردیم. واقعا انقدر دستامون میلرزید. من نمی‌خواستم گوپرو رو ببرم، گفتم بذار یه ذره انرژی بگیریم. واقعا دوتای کنار هم بودیم. انقدر امروز صدای حیوان میاد. موهامون رو ببندیم. اصلا کلمات نمیاد، جدی دارم بهتون میگم. داشتم به فکر گفتم اون چیز همینجوری نمیتونم. ناخونای من مشخصه، زیرش سیاه. هنوز داریم دستاتون اینجوری کن، نمیتونم. ببین چرا؟ خب غذا نخوردیم، انرژی نداریم. موهامون رو درست کنیم چون خیلی واجبه. جدی میگم تو آتیش بره گر میگیره میاد جلومون، خیلی عذاب آوره. اگه این چالش رو وین کنیم، یعنی وین کردنش هم مهم نیست، 5 روز رو بمونیم، من یه شهر رو شام میدم. خیلی گرسنمه. خب احساس وای با سرمم زده این پشاوا. نه اینجای نخورم. فهمیدیم؟ نخورم. خودم داشتم میخوردم. نه برو بابا. چالش روز سوم. امیدوارم واقعا روز سومه؟ آره 3 روز موندیم با کلی سختی. یعنی خیلی به هر چقدر داره میگذره انرژیامون خیلی کمتر میشه، ولی امیدمون بیشتر میشه. واقعا خیلی به هم امیدواری میدیم، خیلی. ولی آتیشمون هم داد خاموش بشه. یه قایی بگیر. گرفت. این درخته رو گنده گذاشتیم اینجا که خشک شه. آتیش خیلی ده خدایا بس دیگه. بگیر دیگه. یه ذره احساس می‌کنم امروز عصبی‌ام. یعنی یه ذره؟ آره. فقط یه ذره؟ آره. مریضم. وای خسته شدم دیگه. فکر می‌کنی گروهی هست که گیواپ کرده باشه؟ آره دیگه، دیروز یکی رو دیدیم ولی بقیه رو نمیدونم، ولی فکر میکنم کرده باشن. میدونی چرا؟ چون شرایط خیلی سخته و احساس میکنم که تحمل دخترها یه ذره بیشتر از پسراست. آره منم اولش گفتم دخترها چون کلا همین عادت ماهیانه برای یه عمرمون بسه، کلا در ما خیلی درد میکشیم. بعد نمیدونم احساس پشه زیاد ازشون کرده باشه و آتیش، چون جای خواب پسرم راحت میتونن درست کنم. آره ولی آتیش درست کردن واقعا کار سختیه واقعا، و همین دیگه با غذا خیلی بده. غذا خیلی گرسنه‌ام خدا. بعضی وقتاش فکر می‌کنم چرا من تو این چالش شرکت کردم. خاله بر چالش روز سوم. سوم زدم. خدایا احساس باش. چالش روز 2 تاست، 2 تا برگشت. فقط با 2 تا سلاحایی که دارید و تجهیزاتی که توی یه پاکت هست 50 سانت تنام یک قایق بسازید که حداقل وقتی یک نفر روش ایستاده 5 دقیقه روی آب بمونه.
حتما تستش کنید. عالی شد. قراره امروز خیلی خوش بگذره. و با دوربین اون 5 دقیقه رو ضبط کنید. اگه موفق بشید 10 امتیاز میگیرید. اوه شت. چیه؟ افسرده شدم. به روش قدیمی آتیش درست کنین. برای درست کردن آتیش از سنگ چخماقتون اجازه ندارید استفاده کنید. اگر موفق بشید 20 امتیاز میگیرید. باید آتیشتون گر بگیره. بابا اینی که یه چوب میذاری زیرش، یه چوب روش اینجوری میکنیم. یه دونه شکل کمکی هم واسمون کشیده. یعنی پوینت امروز 30 تاست. آها. و ما هیچ کدوم نمیتونیم بگیریم. اوکی عالی شد. من احساس میکنم اینو بتونیم، ولی اگه اینو بتونیم 20 امتیاز میگیریم. میدونی چرا؟ میتونیم از این زیریه مغز چوبو من میتونم اره کنم بیرون بیارم و یه چوب صاف میخوایم سرشو باید نیزه‌ای کنیم و یه چوب خیلی سخته. فعلا خداحافظ. من میگم بیا اول قایق درست کنیم. آره. البته بچه از رودخونه سخت‌تر یه راه اینجوریه، مخصوصا راهی که بینش این همه سوراخ موراخ باشه مثل این جلو و غار. میبینید اینجا الان پام بره میره قشنگ تا نیا کنید تا کجا پا میره داخل. خیلی باید حواست باشه سر نخوره، اینم جای ماره، نباید سر بخوری. بیا سنگ افتاد از زیر پام. خیلی با احتیاط باید بری بالا. البته هر سری هم شما از اینا بریم بالا کلی کالری میسوزونیم. این از دویدن هم بدتره کوهنوردی. وای چرا من ریاکشن نگرفتم؟ واقعا فاز خودمو درک نمیکنم. ایران دقت کردی تمام این نقاطی که داریم راه میریم همش فضله حیوان است. آره ولی من 5-6 بار دیدم ولی بهتون نشون ندادم چون که روز اول و دوم فکر کنم زیاد بهتون نشون دادم، ولی پر از فضله گوزنه. ولی آثار خرس تا الان هیچی ندیدیم. هر چیزی که دیدیم فضله گوزن بود. خب همونجوری که گفتم فضله بعدی رو که من دیدم بهتون نشون میدم. و بیا اینم یه فضله دیگه، یه تیکم اونجاست. فکر کنم این چه میدونم یا یبوست داشته یا اسهال بوده نامسته، چون معمولا دونشون گرد و بزرگه ولی این له شده بود. و باید مال یا آهو که فکر نکنم اینقدر پشکل بریزه، آهو حیوان کوچیکه، ولی گوزن شمالی با شاخش تا 2.5 متر هم میرسه، یعنی از یه ماشین بزرگتره و احساس میکنم مال گوزن باشه. تو این منطقه که اصلا پر از گوزن و گرگه و گرگای خرس هم پیدا میشه. آدم خرسو به چشم نمیبینه، خرسا بوی شما رو که بشنون ازتون دور میشن. اصلا آدم خرس نمیبینه مگر اینکه آثارش رو ببینی. آثار خرس توی جنگل چی میتونه باشه مهران؟ مثلا چنگ میزنن بعضی وقتا به درخت. به درخت دقیقاً. جای چنگشون جای میدونی اون چنگ برای چیه؟ برای چیه؟ از پوست زیر درخت کرم و اینجور چیزا در میارن میخورن. شاید هم ناخونشون رو تیز کنن، شاید هم هر دوتاش. احتمالاً. و بوتایی که واقعا تا زانوی آدم هستن و عنکبوتایی که روی این درخت‌ها آویزانن. بله خوش اومدید به طبیعت زیبای سوئد با مهران MK. سوئد را به خانه خود ببر. بله چه طبیعت زیبایی. بله و پر از فضله. یک گرگم اینجا داریم، گرگ وحشی. و به به دوباره مدفوع حیوان. اینجا یه آثاریه که نمیدونم حالا یا شاید ما بودیم شاید هم حیوانی چیزی. اینجا آب، حواست باشه روی این سبزا اوکیه، ولی اگه آب دیدی پات بره توی آب عمیقه. این راه رو من باز کردم برگشت خورد تو سرم، حواست باشه. و اوت میبینید شبیه باطلاق میمونه ولی مطمئن نیستم. ببین اینجا هم خیسه، خب اینجا بهتره. واقعا که چه مسیری ما اومدیم. ما تقریبا کنار دریاچه ایم و داریم تمام این مسیرها رو میگردیم که بتونیم یه محل خیلی خوب کنار ساحل پیدا کنیم که پر از چوب باشه، چون که قایق رو بخوایم بسازیم به چوب نیاز داریم. جایی که کم کردیم اصلا چوب نیست. الان نزدیک به 1.5 ساعت 2 ساعت نمیدونم، ساعت ندارم میخوام بهتون بگم، ولی هول و هوش 1.5 ساعت 2 ساعت تو جنگل داریم این ور اون ور میریم، خسته گرسنه. اینجا هم دوباره اوچ باطلاقه، این نری توشا، از بغلش میتونیم بریم.
ببین جا پای منو داشته باش. خب اوکی بیا تمام. یعنی با کفش معمولی اگه می اومدیم تا الان سرویس شده بودیم خودش. Welcome to the jungle. Yes. این هم از عاقبت بدون دستکش توی جنگل راه رفتنه. ولی بازم کیسه کمک‌های اولیه رو باز نمی‌کنم. وقتی من کیسه رو باز می‌کنم که دستم کاملا عفونت کنه، یعنی اینا که چیزی نیستن. اینم از زخمی که روز اول ایجاد کردم و اینم از زیر ناخنم که روز اول یه قسمت از تنه درخت رفت توش و مسیرمون همچنان داره بدتر میشه بچه‌ها. من هر چقدر میرم جلو واقعا مسیرم داره بدتر و بدتر میشه. به. خب به نظرتون رد پای چی میتونه باشه؟ این که ما نبودیم. مال خرس هم که اینجوریه. یه تیکه اینجوریه. جای سمه. یه تیکه اینجوریه جای سمه و سمش باید این قدر بزرگ باشه. خب این قدر در این قطع، یعنی به اندازه نصف کف دست من. بهتون گفتم گوزن شمالی تا 2.5 متر هم بزرگ میشه و خیلی خطرناکن. البته اگه ببینیشون کاری بهش نداشته باشی کاری بهت ندارن، ولی اگه بری سمتشون نزدیک بشی با شاخاش جرتون میدن. یه همین رو دنبال کنیم. فکر کنم بازم باشه از این رد پا. وای جلومون کاملا کوهه. از اون بر بریم. اینو بریم. لیتس گو. نمیدونم این سراشیبی رو میبینید یا نه، ولی من واقعا از نفس افتادم. شاید گشنمه. بچه یه کوهی اومدم بالا که بز کوهی هم نمیتونه بیاد. مهرانم این داره میاد. خسته نباشی. مرسی. بشینید. صندلی من دیگه. خیلی خسته کننده بود. دقیقاً از تو دره اومدیم به ارتفاع. به این گشنت هم میشه این حالت نفس تنگی میگیری. سرگیجه خیلی بد. فقط تنها چیزی که داریم بلوبریه. هر جا میریم بلوبری هست. حالم از اینا برم میخوره. اینا بلوبری نرسیده است ولی خب اینجا رسیده هم دقیقا اونجا هست. ولی حالمون هم به هم میخوره بلوبری. بچه‌ها ما داریم کم کم میرسیم به سمت کمپمون دقیقا این جلوه و بعد بهتون بگم که تا الان هیچ جای مناسبی که کنار ساحل باشه مثل اینجا و پر از درخت باشه پیدا نکردیم و درنمون سرویسه. این همه انرژی گذاشتیم، این همه گشتیم، ولی هیچ جای مناسب دیگه‌ای که بتونیم کنار رودخونه با چوب درختای مرده این قایق رو بسازیم پیدا نکردیم. چون من ایدم این بود که یه قایق خیلی بزرگ بسازم دقیقاً مثل فلوکی و نیاز به حداقل 6 تا تنه درخت خیلی گنده داشتم. الان ما تو کمپمون تقریبا 2 تا تنه درخت داریم. مجبورم یه قایق خیلی کوچیک‌تر درست کنم. مهران یه خبر خوش. جونم. رسیدیم به خونه. میبینم اینجاست. آی پنت هاوسمون هم هنوز سر جاش. خدا شکرت. رسیدیم بالاخره بعد از 2 ساعت و نیم فکر کنم پیاده روی. میگن هیچ جا خونه آدم نمیشه، همینه دیگه. واقعا چه صفایی داره. الان دقیقاً حس می‌کنم رسیدم خونه. برای قایق ما این 3 تا رو برای خونمون درست کرده بودیم. 2 تا هم اینجا داریم. فکر کنم برای چوب بریدنمون کافی باشه. این چوبا رو باید بلند کنیم بندازیم تو قایق. فقط اینکه مشکل تناب میمونه که باید یه غلطیش بکنیم. هیچ جوره نمیشه. نمیدونم چجوری میتونیم یه قایق درست کنیم که رو آب بمونه، ولی بریم تستش کنیم با این چوبا با اینا. بذار ببینم که میتونم ببندم یا نه. ببین وقتی که خسته باشی یه ذره دیلی داری، مغزت چیزه غذام که نمیخوری همینه. من داشتم رفتم چوب پیدا کنم. این بنده رو از اونجا پیدا کردم و توی چالش هر چی که از طبیعت پیدا کنیم میشه استفاده کرد. پس شانس آوردیم. بریم ببینیم با اینو میتونیم قایق درست کنیم یا نه. ما نشستیم اول استراتژیمون رو بریم. اینم نصف دیگه بنده توی آتیش پیدا کردم. وای نگاهشون کن. میبینی چقدر زیادن؟ داره میاد. برو بیرون. 10 تا پشه دورمونه. بذار به خدا دارم دیوونه میشم سر پشا. یعنی احتمالاً سر پشا بخوام برم بیرون سر پشاست. این تجهیزاتمونه که خیس نشه. حالا فرضش رو برای میگه این صافه، این هم صافه. کلفتیش انقدر باشه، یعنی کلفترها رو بذاریم رو. بعد بیاین با هم دیگه اینا درازتر باشه. این خیلی کوتاه‌تر شد ولی اوکی. حالا اینا دراز باشه، ما یه ذره فرصت بدیم، یعنی از اول
کوچیکا رو اینجا اینجوری بچینیم این مدلی. برو دیگه. بعد ببخشید. اینا رو اینجا میچینیم با این دو تا تنابای خودش دو ورشو میکنیم. اینم پیدا کردیم. خب سعی کنیم باش اگه این ور بکنیم. فکر نمی‌کنم تنابمون برسه. منم خیلی فکر کم نمی‌کنم. داره. همین داریم چیکار کنیم؟ زورمون نمیرسه. برای همین چند تا روز چوب نازک‌تر ما اینو میبندیم. میشه پایمون. خب بعد مثلا اینجوری کنیم اینجا بشه جو باسنمون. احتمالاً تو باید بری تو آب، درسته؟ چون هم وزن دمن کم داره هم لباست خیلی ضد آب تره. آره من یه شلوار ضد آب داشتم روی این شلوارم. میتونم اینو بیرون بیارم اونو بپوشم، ولی آب خیلی یخه. آب اضافیه واقعا. آره بعد اینو که درست کردیم اینو میذاریم تو آب چون ما اصلا دیگه بندی نداریم. آره میتونیم از این هم استفاده کنیم قایق ببندیم. منم آره. کشمامو میتونم باکنم. آره میتونیم ولی دوباره نه واسم ببندیم. نمیشه چرا گفت فقط دیگه؟ چوب و اینا با چیزی که تو جنگل پیدا کنیم. من کشمامو تو جنگل پیدا نمیشه. بعد اینا که بستیم گذاشتیم تو آب چون دیگه هیچی نداریم دیگه. این چوب نازک‌ها رو خیلی آروم بعد خیلی کوتاه‌تر از این باشه که بتونه رشه، در حدی که چفت اینو بگیره. اینجوری میدیم اینور چند تا اینجوری میذاریم با هیچی. وقتی تو آب باشه این اینجا باید باشه. وقتی تو آب باشه رو آب میمونه و چون به این و این گیره خب نمیاد بیرون دیگه. اینا رو باید بذاریم روش بهتره. روش نمیتونی بذاری. خب تو اینو الان اینو قایق بری خب این قیش میره. نمیشه مطمئن باش این گیر میکنه. تو فرض رو بر این بگیر که این اینجوری باشه هم از این ورگیره هم از این ورگیره. تست میکنیم دیگه. اوکی. نشد میاریم بیرون. بعد تو میری میشینی اینجا پات هم میذاری اینجا. اوکی. خب و اینکه من باید حواسم بهت باشه که یه نری. چوب تو خیلی میگیریم موج دستم. داره. یه چوب بلندم باید پیدا آره. کنیم بگیریم دست. همین بابا نگفته که تو چه عمقی. نه همون اول آب. اوله. اصلا من ریسک اینو نمیکنم که شنا بخوام بلد بری. نیستم. همین من اصلا ریسک اون اینو نمیکنم بریم اون پاریزیان خداحافظ. پایه این هستی؟ آره دیگه باید تست کنیم. من که تا حالا قایق درست نکردم منم نکردم. ولی الان درست میکنیم. اگه نشد یه آپشن دیگه استفاده میکنم. من دیگه مغزم بیشتر از این سرچ نمیکنه. ارور دادم الان هر چیزی فکر میکنم بهش غذا میاد جلوی چشم. اوکی استراتژی خود دادن آتش انداخته. بریم قایق درست کنیم. بچه‌ها داره بارون میاد دوباره. وای واقعا دیگه طاقت اینو ندارم. یعنی باید حواسم با آتیشمون باشه. ثانیه‌ای آتیش خاموش میشه. می‌خواستیم بریم دم دریا قایقمون رو بسازیم ولی نمیشه چون آتیش خاموش میشه. آتیشم خاموشه. واقعا نمیتونی. ببین این دو تا چوب اینو به نظرم زیر بذاریم یه چوب روش. خب این زیریه باید خیلی بلند باشه چون چپ و راستش سبک‌تر میشه. حالت تویوب عمل میکنه. قایقو میذاره رو. اگه 4 تا یه مربع کامل دراریم راب نمیمونه. نظرت چیه این رویه رو من اره کنم وسط دست کنم؟ بعد دوتاشو باز برمی‌داریم میذاریم قایقمون رو خراب کنیم. این کوچولوتره. اینو میتونیم طولش کنیم با اون یکی اندازه همه. اوکی اینو اره میکنیم. ببین واقعا دستامون داره من واقعا جمله بندی نمیتونم بکنم. یه ذره مغزن دیلیم به خدا جدی میگم. و من ترس اینو دارم این آوا انگل و میکروب داره. به هر حال دستگاه کامل تصفیه نمیکنه. من همش ترسم اینه اون همه داریم آب میخوریم برگردیم قشنگ انگل میگیریم. وای جون ندارم. دلم باید تنگ شد. الان نمیدونم الان ساعت چنده. اصلا بگو عصره ظهره هر هوا روشنه دیگه. الان داد میزد. من با خواهرم با هم زندگی میکنیم. اسمش تیناه. نمیدونم چند نفر بشناسینش ولی اصولا من حواسم به کارامه. اون همه غذا رو درست میکنه. خیلی دمش گرم. از همینجا بهت میگم دلم برات تنگ شده به خاطر نه فقط غذا، به خاطر اینکه این همه کار میکنه و این اینقدر حواسش هست بهم. جدی به کانال خونه بودم اینا داد میزد که های زویا غذا آماده است. دستپخت تینا رو میخوردم. قیمه درست میکرد. من ناخونش میزنم تو این سیب زمینیاش. یه دونه دیگه بردارم. یه دونه دیگه. من به تینم گفتم ببخشید ناخونک زدم به غذا. بعد اون گفت عزیزم اشکال نداره بخور میشه جونه. چقدر سخت زندگی اینجوری.
یه ذره دوتایمون امروز بی‌عصاب‌تریم، کم طاقت‌تریم، از نظر جسمانی داغون‌تریم، ولی می‌خوایم پوینتمون رو بگیریم. یعنی این همه نموندیم اینجا برای هیچی، میدونین؟ اوکی، هم که میمونیم خودش خیلیه. امیدوارم بقیه بچه‌ها موضوعشون خوب باشه، ولی چالش‌ها هم باید سعی کنیم انجام بدیم. شبا سعی می‌کنیم زود بخوابیم، می‌ترسیم، واقعا می‌ترسیم. بارون داره میاد، شروع شده. ببینید کاپشنمو داره بارون میاد و هنوز من درگیر بریدن این چوبه. خیلی کلفته، خسته شدم، بازوام درد میکنه، ولی باید سریعتر تمامش کنم چون خودم میخوام برم توی آب و بارون میاد، خیس میشم، خیلی مریض میشم، گیر میکنه اره، نمیدونم چرا سفت میشه. یه کوچولو مونده، یه کوچولو مونده. وای بارون داره میاد، بارون داره میاد. من خیلی بارون رو دوست دارم ولی الان نه، الان از بارون متنفرم. اوه آتیشم خاموش شد. خاموش نشد دیگه، تو رو خدا خسته شدم دیگه. هی میشه رو صورتم میزنه. رو خدا روشن شو. لعنت به این آتیش. با این بارونی که قراره بیاد فکر نمی‌کنم بتونیم آتیش رو روشن نگه داریم، ولی یخ میزنیم. فکر کنم اگه بارون شدید بیاد باید بریم تو کیسه خوابمون بمونیم. از اونجایی که ما دیگه چوب نداریم مجبوریم از چوبای خونه استفاده کنیم. یعنی این چوب که میشه گفت صندلیمون بود و بعد نصفش کنیم و چوبایی که اینجا هستن مثل حالا این چوبا، این بزرگه و اینا، مجبوریم از همه این چوبا استفاده کنیم و من باید تمرکز کنم، باید سعی بکنم کوچکترین قایقی که میتونم بسازم و چالش درست کردن آتیشم فکر کنم بعد بیخیال بشیم، الکی انرژی مصرف نکنیم. چون که من هر چقدر فکرشو میکنم با این درختای تر به اون روش قدیمی واقعا نمیشه آتش درست کرد. پس بهتر اصلا تلاش نکنیم، بهتره که خودمون هم خسته نکنیم. امتیاز همین قایق رو بتونیم به دست بیاریم خودش ما رو کلی جلو میندازه و مطمئنم بچه‌های دیگه از پس این چالش برنمیان، نمیتونن اینجوری آتش درست کنن. خب بچه‌ها نکته، ما الان با آرمان که رفتیم توی جنگل و دنبال یه جای مناسب بودیم که پرچوب باشه، از بس خستمون بود، از بس گشنمون بود که من این دوتا بسته تون ماهی هم همراه خودم بردم و اینجوری تاش کرده بودم توی جیبم بود. دلیلش هم این بود که اگه یه جا خستمون شد، نفسمون بند اومد و داشتیم از گشنگی میمردیم و از ها رفتیم، حداقل یه دونهشو باز کنیم بخوریم. ولی خدا رو شکر نیاز نشد. نمیدونم، گشنگی میاد میره، گشنگی صبح میاد آدم انگار داره ضعف میکنه بعد میره. هنوز که سر من داره گیج میره، ولی هنوز که در اون حد نرسیدم که بخوام اینا رو باز کنم. بعد این پلاستیکش پاره شده، این پلاستیک پلمپش پاره شده، ولی خود تون ماهی پلمپه. فکر نکنم مشکلی باشه، چون که شرط این بود که اگه تون ماهی رو باز کنیم امتیاز از اون کم میشه، نه اینکه پلمپش باز بشه. یکیشو نخوری والا یا بمون. همش 2 روزه. تصمیم با خودته. نه حالا من میخوام دور بلوبری. وای من که اصلا امروز بلوبری هم نخوردم، اصلا نمیتونم. یه بلوبری میندازم زیر زبونم سرویس میشم، نمیتونم، واقعا نمیتونم. بعد چیزام بهت بگم، خدا شاهده من اگه خونه بودم مثلا 2 ساعت غذا نخورم گشنه میشه، میرم توی یخچال همه چی رو میخورم. ولی اینجا که هستم مثلا گشنم نمیشه، بدنم ضعف میکنه، بدنم ضعیف هست، ولی اینجوری نیست که شکمم قورقور کنه گشنه بشم. شاید واسه اینه که ما الان توی شرایط بدی هستیم و بدن ما میفهمه و گشنگی در نیار، ضعیف بشه ولی گشنگی در نیار. ولی مطمئنم ما اینو باز نمیکنیم. آرمان که تو که تصمیم با خودته، ولی من تا روز 5 اینو باز نمیکنم. آقا بیا شرطی ببندیم، هر کس که این تون ماهیا رو باز کرد 200 یورو جریمه میشه. 200 یورو 200 یورو 300 یورو بریم 300 یورو 300 یورو تمام. هیچ کس نیست اینجا، هیچ انسانی این اطراف نیست، هیچ انسانی نیست. آخرین باری که من انسان دیدم 3 روز پیش بود. حامی رو دیدم با اون عینکاش، حامی دن سرویس که یه چالش به ما داده با 50 سانت نه قایق بساز. الان یاد پوریا افتادم دوستم، نتونستی این چالش شرکت کنه. پوریا تو این موقعیت آدم بیاد خاطره خیلی از اطرافیانش میکنه، میتونه خانواده باشه، میتونه دوستاش باشه. تو بیشتر از هر کسی دلت برای کی تنگ شده؟ اکسانا، خانواده‌ام و پوریا، این 3 نفر. البته خانواده‌مو که بیش از 10 سال ندیدم، ولی از بین کسایی که به تازگی دیدم و دیگه نمیبینم
پوریا بوکسانا. منم دلم برای خانواده‌ام تنگ شده. من خانواده‌مو بیشتر از 4 سال و نیم ندیدم. دلم برای هلیا تنگ شده. یکی دو تا دوستم دارم که توی برلینن. دلم برای اینا خیلی تنگ شده. امیدوارم که به زودی بتونیم ببینیمشون. کاپشن منو ببین. خیس عرق. فقط اینجا عرق نکرده. عرق. این اصلا تیره شده رنگش. بذارم یکم خوشه. دقیقاً. الان منم میرم آتیش روشن میکنم به امید پیروزی. میرم برای ساخت قایق. یس! برنده میشیم. یس! خب آرمان در حال درست کردن آتیشه که موفق هم شده. ایوه. ترفندش هم اینه که بچه‌ها همیشه شب چند تا چوب خشک توی چادر نگه دارید تا وقتی که بارون زد دیگه دهنتون سرویس نشه. منم یه رفیق جدید پیدا کردم. ما کنم بچه‌ها این چادرمونه و این رفیق منه، اسپایدیه. اسمش اسپایدیه. اسپایدی جان چطوری؟ قربونت برم. همه چی اوکیه؟ پشه بیارم برات بخوری؟ این رفیق من اسپایدیه. هر وقت که از آرمان دلگیرم یا حوصله‌ام سر میره میام با اسپایدی صحبت میکنم. آخ اسپایدی چه حالی میکنی واسه خودت؟ ما اینجا داریم 5 روز چالش میگیریم. تو اینجا خونت، هم خونت هم آشپزخونت. ببین چقدر پشم گرفته. واسه خودت اشغال میکنی. از دیشب تا الان من 6 7 تا پشه کشتم اسپایدی جان. حالا اگه جنازه‌شون رو پیدا کردم میارم بهت میدم. قربونت برم. هر چیزی دیگه هم خواستی بگو، من خودم نوکرتم هستم. با اسپایدی حرف بزنی بیاد اینجا یه تار بزنه تو خونه و این پشه رو بگیره بخوره. راست میگه اسپایدی. بیا تو خونه ما یه تار بزن، بعد دستمزدش هم من بهت میدم. پر پشه است. همش برای خودت. البته من قصدم این بود با یه خرس رفیق بشم. ولی تا الان که خرس سمت ما نیومده. اومدم هیزم جمع کردم. سر بالای اومدم بالا. هیزمامون کلا تموم شده. هیزم نیاز داریم و اینکه سر راه الان چند تا بلوبری دیدم واقعا مزه زندگی میده. 2 تا پلاسیده ولی به درک. خیلی گشنمه. گشنگی اشکال نداره، یه ذره جون ندارم. میدونی چی میگم؟ انرژی ندارم. این قارای اینجا که پشت سرمونه همش ازش صدا میاد و اینکه بزرگی سنگا رو میبینید. اون خیلی دوره ها، شما واید دارید تصویر رو میبینید. به خاطر همینه. کاش میتونستم اینا رو بلند کنم. کاش. بعد خیلی اینجا رو مراقب باشم. فاطمه میتاچی کجا میره تو؟ سنگای اونجا رو میبینید؟ شب از اینجا صدا میاد. مطمئنم اینجا حیوونه چیزی هستش. رسیدم میونه این همه بلوبری. دل نمیتونم بکنم. چقدر درشته بلوبریاش. حوصله شستنشون ندارم. فقط میخوام اینا رو بخورم تمام شه. بذار بریم یه ذره جلوتر. وای پیش خورد. بارون شدیدتر شد. با اینجا. وای نه وای باطلاق بود. وای خدا کفشم با تو دوباره خیس شد. بابا خسته شدم. وای توش پر آبه. سه روز کفشای من خیسه و اصلا کلا پامو دیگه حس نمی‌کنم. جدی دارم بهتون میگم. تازه داشت خوش میشد. اوکی اشکال نداره. یه ذره الان عصبی شدم. جورابم سوراخ شد. کفشم بامو میزنه. بارون شدید شد و پای کثافت من هم نه آبه. فقط اصلا نگاه کن به اینجا میومد. اینو بری تو ته آبه. میبینید وسط این بوتهای بلوبریه. بعد نمیتونی بفهمی که اینو چه مدلیه. اشکال نداره. من اصلا سر این چیزا گیواب نمیکنم ولی واقعا پام درد میکنه. بکن سرز تموم. گوشتم هم میتونم. اوکی به جمعش کنیم بریم. فوقش جلوترم چیز دیگه پام تو آب میره. اوکی بذار قدمم سفتر برمیدارم. بله این برم باطلاقه. وای این که فقط باطلاقه. اوکی بذار بپرم. اشکال نداره.
آقا اشکالت با این چیزا گیواب نمی کنم اصلا. پر انرژی اوکی، احساسی شدی اشکال نداره. پر انرژی بقیه چالش رو میتر کنم. یه بار برای همیشه بیایم موضوع رو جمع کنیم که دخترها ضعیفن. به نظر من جنسیت وجود نداره تو اینجور مسائل که دخترها ضعیفترن یا پسرها. بس که به شخصیت آدم داره، میدونین. حالا هر کی بر اساس شخصیتش، تجربه زندگیش با یه سری چیزا اوکی، با یه سری چیزا نیست، چون که قوی تره یا نیست. من کی هم گرفتم جناب، ولی خدای بیاین یه قضیه دختر و فلان و دختر و اینجوری رو برزیم دور. یعنی اصلا راجع پسرم همینم، اصلا پسر که گریه نمیکنه یا هرچی، این موضوع خیلی بده که جنسیتیش کنی. اصلا دلیل اصلی این که من اکسپت کردم بیام تو این چهرم، روی سنگ وایسادم. این پام سنگه، نمیدونم چجوری اینه که رو چوبه، اینه که رو سنگه. وسط دور تا دورم آبادم بر شما حرف بزنم، ولی من اومدم تو این چالش بیشتر به خاطر اینکه بخوام ثابت کنم، نه که ثابت کنم دختر میتونه، یعنی بیشتر پیامم این باشه که قضیه دختر پسری رو تو خودو ول کنید. چون که شما نمیدونید که مثلا چقدر حرفای جنسی مثلا دخترها و اینجوری اونجوری تو روحیه یه دختر میتونه تاثیر بد بذاره تو زندگیش. حالا احساسش رو همینا رو دارم میگم، ولی نباشم هم میگم. یعنی خیلی وقتا یه عالم مسیج خوب کلا برام میاد، خیلی خوشحال میکنه، ولی یه سری مسیجای بد هم روحیه آدم به عنوان یه دختر خیلی ضعیف میکنه. وقتی قضیه هی دختری، بابا تو که دختری نمیتونی، بابا تو که دختری بازیت خوب نیست، از حرفا بارون خیلی شدیدتر میشه. فیفی دستن واسه بریم هیزم بیاره به درک پام تو آبه. من میتونم، شرایط سخت خیلی خیلی، ولی میشه با این سختیت من کنار میام. به عنوان یک انسان میتونم، نه به عنوان یک دختر، به عنوان یک انسان من تحمل میکنم و میریم. بس پانیز. Let's go.